تو دوباره داری میری؟ آره، دارم میرم. یعنی اینکه تصمیمتو گرفتی؟ آره، تصمیممو گرفتم. یعنی اینکه دیگه فایده نداره بیشتر باهات حرف بزنم؟ دردانه داره دیرم میشه، برو کنار لطفا. ببین، من میدونم تو حرفمو قبول نمی کنی، اما با این حال به عنوان خواهرت میخوام بهت یه نصیحتی بکنم. ممکنه که یه بار دیگه رو تصمیمت فکر کنی گلناز. واسه این میگم که ممکنه چیزیو که تا الان نفهمیدی متوجه بشی. من اگه به عمران اعتماد داشتم خیلی وقت پیش تصمیممو عوض کرده بودم. اما اون پسر خاله رانیاست. اون با هر کارش اینو ثابت کرده دردانه. تو که خاله رانیا رو خوب میشناسی. اگه به خاطر رسیدن به خواستش بخواد جنگ جهانی سومو شروع کنه، حتما میکنه. من شنیدم که عشق واقعی آدما رو عوض میکنه. ممکنه داداش عمرانم عوض بشه. یه بار بهش فرصت بده. راستشو بخوای دردانه، من دیگه به عشق خودم شک کردم. صبر کن ببینم. خیلی وقت منتظرتم. واسه چی منتظری؟ یادم حسابی از این کارا نمیکنه که. از اینجا برو، مردم ببینن حرف در میارن. مردم ببینن؟ جالبه. از کی نگران حرف مردم شدی؟ تو چی میخوای بگی عمران؟ نمیخوام اینجا وایسم و همه چی رو توضیح بدم. بیا بریم، همه چی رو میگم. ببین، هر حرفی داری بیا خونمون بگو. من باهات هیچ جا نمیام. بیام خونه حرف بزنیم؟ من چند باری اومدم دیدنت. نمیدونم چرا اینا رو نمیبینی. تو خیلی خوب میدونی دختر واسه من کم نیست. نمیخواد خیلی واسم کلاس بذاری. ساکت شو، بیا بریم. من وقت الکی ندارم. بشین. چیزی میخوری؟ نه، حرفی که میخوای بزنی و بزن. مامان میخواد منو زن بده. خیلی قضیه جدیه. دنبال یه دختر پولدارم میگرده. تازه داشت بهم میگفت که بعد عروسی امجد و بتول نوبت عروسی من میشه. تو چی گفتی؟ عروسی امجد و بتول؟ کجای کاری؟ تازه مامان و عمه حرفاشونم زدن. چند روز دیگه نامزدیشونه ها. آخه امجد با دردانه میخواستن. دیوونه شدی؟ داره سر کار میذارتش. تو خودت عمه هاجر رو خوب میشناسی. همین که اسم خاله فهیمه رو میشنوه آتیش میگیره. بعد چطوری دردانه رو عروس خودش بدونه؟ تازه امجدم یه پسر لاابالی و بیشرفه که از خودش هم پولی نداره. اگه از خودش پول داشت من مطمئنم این پسر حرف خانواده‌شو قبول نمیکرد. هنوزم از بودجه خانواده‌اش میخوره. چطوری میتونه حرفشون رو قبول نکنه؟ حالا من نیومدم اینجا که از امجد و دردانه حرف بزنم. اومدم از خودمون بگم. واسه منم سخت مامانو راضی کنم، اما من مستقلم. درآمد دارم، دستم تو جیب خودمه. میخوام قبل از این که حرفی با مامان بزنم از تو بپرسم. تو چی میخوای؟ بهم بگو. اونم بیرو درواسی. من نمیفهمم تو چی میخوای بگی. تو اینقدر نادون نیستی که نتونی حرف منو بفهمی دختر. فقط بهم بگو که میخوای با هم ازدواج کنی یا نمیخوای گلناز. واسه چی فکر میکنی باید این سوالو بپرسی؟ واسه اینکه بعد از این همه حرفای من تو درس خوندن تو ول نکردی. چرا تو درس خوندن منو مسئله شخصیش کردی؟ تو اینطوری فکر کن که درس خوندن تو مسئله شخصی من شده. تو چی؟ تو واسه یه حل مسئله شخصی من چرا یه قدم بر نمیداری؟ عمران، بعد از ازدواج وظیفه منه که تو رو خوشحال نگه دارم. اما تا ازدواج نکنی من همون کاریو میکنم که به نظرم درسته. پس معنیش اینه که
قبل ازدواج هر کاری دلت بخواد انجام میدی دیگه، درسته؟ نه من اینو نگفتم. من گفتم کاریو میکنم که به نظرم درسته امران. معنیش یکیه دیگه. نه معنیشون یکی نیست. تو اگه جای من باشی میفهمی این دوتا فرق دارن. ببین نمیخواد حرفو دور سرت بچرخونی. من که حرفو دور سرم نمیچرخونم امران. نمیدونم تو چرا نمیفهمی. تازه این شرطایی که همش میذاری که اگه این کارو کنی اینطوری میشه، اون کارو کنی اونطوری میشه. من از این کار اصلا خوشم نمیاد. ازدواج که اینطوری نمیشه. عشق نباید هیچ شرطی داشته باشه. ببین گلناز، من به این چیزا هیچ کاری ندارم. اگه میخوای با من ازدواج کنی پس باید حرفمم قبول کنی دیگه. الانم وقت تصمیم گرفتن گلناز. همین الان تصمیم بگیر. بگو میخوای برای آینده‌ت چی کار کنی؟